واشنگتن پست نوشت نوری مالکی که تلاش میکند به دور سوم نخست وزیری برسد در ابتدای امسال دست به حمله نظامی برای از بین بردن نیروهای عشایر در علمبار زد. بسیاری از ساکنان علمبار 4 سال دیگر حاکمیت مالکی را لعنت مینامند. یکی از ساکنان شهر رمادی گفت اگر انتخابات همان دزدان را بر سر کار آورد در آن صورت باید انقلاب کرد. این روزنامه این امر را نگران کننده دانست و افزود اگر انتخابات تغییر سیاسی را به دنبال نیاورد نزاع که به بغداد نزدیک می شود شعله ور خواهد شد. خبرگزاری آسوشیتد پرس گزارش داد نور مالکی با انتقادات فزاینده‌ای بر سر فساد دولتی و استمرار خونریزی ها روبروست و در همین حال تنش‌های فرقه‌ای این تهدید را در بر دارد که عراق را دوباره به جنگ داخلی بکشاند. آسوشیتد پرس افزود مالکی در صورتی میتواند منصبش را حفظ کند که قادر باشد ائتلافی را سرهم نماید، مأموریتی که در انتخابات قبلی 9 ماه به طول انجامید. آسوشیتد پرس در گزارش دیگری گفت مالکی شرکت گسترده مردم در انتخابات را یک سیلی به صورت تروریسم توصیف کرد، اما با موضع‌گیری سازمان ملل که اعلام نمود ماه گذشته عراق بالاترین نرخ کشته شدگان را در سال جاری میلادی داشته است، سخنان او تعدیل شد. اوباما موفقیت انتخابات را تایید کرد، اما هشدار داد که وظایف دشواری پیش روی عراقیان قرار دارد. آمار کشته شدگان در عراق به بالاترین سطح خود از سال 2006 و 2007 رسیده است. در آن سالها بدترین درگیری‌های فرقه‌ای در این کشور در جریان بود. سازمان ملل میگوید در سال 2016 8868 نفر کشته شدند. اکونومیست در یک گزارش تحلیلی نوشت مالکی بیشتر به رژیم ایران نزدیک است تا به آمریکا. رژیم ایران از شبه نظامیان و احزاب سیاسی در عراق حمایت میکند و از طریق فضای هوایی عراق سلاح و مشاور به سوریه میفرستد. اکنون تروریست برای خاورمیانه تهدید بسا بیشتری از سایر نقاط جهان دارد. تلویزیون CNN نیز گزارش داد همزمان با شمارش آرای اولین انتخابات بعد از خروج نیروهای آمریکایی در پایان 2011 همه عراقیان بر روی یک چیز اتفاق نظر دارند: ضرورت مبرم تغییر. هرچند این انتخابات نقطه عطف مهمی برای وضعیت عراق به شمار می رود ولی بعید است که بحران شدید سیاسی را حل و فصل کند. فؤاد جرجیس رئیس مطالعات خاورمیانه معاصر در مدرسه اقتصاد علوم سیاسی لندن گفت نوری مالکی بر سر وخامت وضعیت امنیتی و کیفیت زندگی عراقیان بیش از هر کس دیگری مسئولیت دارد. مالکی بعد از 8 سال در سمت نخست وزیری و در حالی که قدرت را انحصاری کرده است نتوانسته خواسته های مردم را برآورده کند و برای آنها امنیت و کامیابی به ارمغان نیاورده است. در سال 2010 رژیم ایران در متقاعد کردن حکیم و صد برای پشتیبانی از مالکی و تأمین اکثریت مورد نیاز برای تشکیل دولت نقش کلیدی ایفا کرد، اما با توجه به اینکه اکنون اختلافات این سه متحد عمیق‌تر شده است احتمالاً این بار قادر به انجام چنین کاری نباشد. روزنامه نشنال چاپ امارات گزارش داد در نیمه راه روز انتخابات عراق نوری مالکی ادعای پیروزی کرد و با اطمینان منتقدانش را دعوت نمود تا در ائتلاف بعدی دولت به او بپیوندند. اما اطمینان خاطر او نسبت به دور سوم نخست وزیری هم زودرس و هم بیش از حد خوشبینان است. اقلیت سنی عمیقا نسبت به مالکی بی‌اعتمادند. آنها بر این عقیدند که او بیش از حد به رژیم ایران نزدیک است و سیاست‌های فرقه‌گرایانه‌ای را به پیش می‌برد. متحدان سابق مالکی او را متهم کردند که آنها را از تصمیم گیری ها حذف کردند. اکنون آنها مطرح می کنند که می توانند با ائتلافی در برگیرنده سنی ها و کردها راه مالکی را سد کنند.